سلام، من فریبا هستم. به کانال فیلیس خیلی خوش اومدین. توی آموزش امروز میخوام بهتون تاپر روباه یاد بدم. این تاپر خیلی کاربردیه چون اکثرا حداقل 1-2 بار تاپر تم جنگل رو سفارش میگیرن. 2 مدل بهتون یاد دادم، یه دونش نشسته هستش و یه دونش دراز کشیده که سایز کوچیک‌تره و مثلا بچه اون بزرگ است. در کنارش یه دونه کنده درخت هم بهتون یاد دادم و توضیح دادم که هم میتونید داخلش رو با ماکت پر کنید و یا هم با فوندانت، هیچ فرقی نداره. بسته به اینکه روی چه کیکی کار میشه میتونید داخلش رو تغییر بدین. اگر دوست دارید 0 تا 100 رو یاد بگیرید تا آخر این ویدیو همراه من باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموش نکنید. بریم که با هم شروع کنیم. برای شروع 20 گرم خمیر رنگ نارنجی دارم که بهش یک مقدار تایلوس میزنم، ورز میدم و گردش میکنم. بعد از اینکه به این شکل گردش کردم و همه خطاش از بین رفت، بهش فرم اشک میدم، میندازم گوشه دستم و یک طرفش رو تیز میکنم به این شکل. اینو فعلا میذارمش کنار، پاهاشم درست میکنم و بعد نصبش میکنم. منتها قبل از اینکه بخوایم نصب کنیم مراحلش رو بهتره که درست کنیم تا دقیق و راحت بتونیم بدونیم چی و کجا باید وصل کنیم. برای پاها 6 گرم خمیر نیاز داریم که باید یک چنین فرمی بهش بدیم. حتما تایلوس میزنیم. بعد از اینکه گرد کردم و همه خطاش دوباره از بین رفت، میذارم روی این قسمت دستم و با این انگوش کوچیکه از نصف پایین تر، یعنی دقیق نمیخوام وسط باشه، یه مقدار رو به پایین شروع میکنم به این شکل بهش فرم میدم تا جایی که اینجا کاملا نازک بشه به این شکل. حالا این قسمتی که بزرگتره، توپلتره رو قشنگ یه خورده با دستم گرد میکنم چون یه مقدار دفرمه میشه موقع حالت دادن و بعد به این شکل تاش میکنم. حالا این قسمتی که توپله و بالاه مسطحش میکنم و با استفاده از یه ابزار چاقویی روی این قسمت پایین پاش 2 تا خط میندازم. برای صورتش 37 گرم خمیر رنگ سفید یا کرمی، فرقی نداره، جفتش برای روباه خوشگل میشه. 37 گرم خمیر فوندانت رو وزن کنید. نیازی به تایلوس اصلا نداره، فقط ورزش بدید و گردش کنید. بعد از اینکه به این شکل ورز دادم و گردش کردم، به این دلیل میگم تایلوس نیاز نداره چون ممکنه که نیاز باشه هی بهش فرم بدید، مرتبش کنید، بالا پایینش کنید. اگر تایلوس بزنید ممکنه که زود خشک بشه و نتونید اون فرمی که میخواید رو بهش بدید. بعد از اینکه به این شکل فرم دایره بهش دادم، یه کوچولو فرم بیضی بهش میدم به این شکل. حالا یه کوچولو مسطحش میکنم و حالا شروع میکنم این قسمت روی صورتش رو به این شکل تا میکنم. ببینید. حالا لپش رو به این شکل میگیرم میکشم تا تیز بشه، هی از این سمت و این سمت. این خط هم اگر از بین رفت دوباره هی با دستم فرم میدم.
این قسمت هایی که تیز شده رو به سمت بالا بدید. حالا یه تیکه خمیر نارنجی با بردن باز کنید. الگویی که براتون میذارم رو توی سایز A4 پرینت بگیرید و دورش رو ببرید. برای قسمت روی صورتش میخوایم بچسبونیم. حالا الگو رو روش قرار میدم و با یه کاتر تیز میبرم. حالا چی کار میکنید؟ اول این خط رو به این صورت اینجا قرار میدین. این رو به این شکل روی پشت سرش میخوابونید. اونتا حواستون باشه نگاه کنید از این ور و این ور یه اندازه باشه. و حالا شروع میکنید به فرم دادن این قسمت نارنجی. همینجوری روی سرش بخوابونید. هیچ ایرادی نداره اگر یه وقتی دفرمه شد یا یه جاش اضافه اومد. به هر حال این فوندانت موقع جابجایی یا نصب ممکنه که یک مقدار از اون حالت اولیه خودش خارج بشه. اصلا ایرادی نداره. بعد از اینکه چسبوندین هر جاش باب میلتون نبود میتونید با کاتر یه خورده کات کنید و بهش اون فرمی رو بدید که خودتون میخواید. مثلا من بعد از اینکه نصب کردم ببینید یه خورده این پایینش اضافه اومد. هیچ ایرادی نداره. الان این رو با کاتر کات میکنم. در مورد اینکه چسب بزنید یا نه، اگر خمیرتون چسبناکه مثل خمیر من الان، نیازی نیست به اینکه چسب بزنید. یه خورده با فشار دستتون میخوابه قشنگ روی کار. اما اگر نه حتما نارنجیه رو چسب بزنید و بعد بچسبونید. یه خورده این شکلی روی سطح کارتون که بکشید پشتش هم صاف میشه. حالا اگر مثلا دوست داشتید این نارنجیش بزرگتر باشه، بالاتر باشه، همین رو میتونید کات بزنید. ولی این دیگه سایز نرمالشه، همین شکلی بذارید بمونه. حالا توی چشماش رو با یه سنبه گود میکنم. خیلی نیاز نیست سنبه بزرگی رو انتخاب کنید. و بعد توی چشماش و روی پوزش رو با یه تیکه خمیر مشکی پر میکنم. بچه‌ها برای بینیش یه تیکه خمیر مشکی به این شکل بردارید، گردش کنید و بهش فرم اشک بدید. بعدش به این شکل مسطحش کنید. از این قسمت تیزیش بگیرید و بالاش رو صاف کنید که دقیقا فرم یک مثلث بگیره و بعد اون رو روی این قسمت بچسبونید. برای دستش 3 گرم خمیر نیاز داریم. ببینید بچه ها، وقتی من دارم راجع به یک جفت صحبت میکنم، مثلا میگم یک جفت پا، یک جفت دست، یک جفت گوش و یکیش رو معمولا همیشه آماده میکنم که ببینید به چه شکل میخواد بشه و وقتی بهتون میگم 3 گرم خمیر نیاز داریم منظورم برای یکی از دستاشه. پس جمعش میشه 6 گرم. چون دیدم این سوال رو خیلی توی کامنت ها میپرسید، گفتم بهتون توضیح بدم که وقتی میگم 3 گرم برای یه دستشه نه برای جفتش. پس من الان 3 گرم خمیر رو وزن کردم، ورز دادم و گردش کردم. این که تایلوس میخواید بزنید یا نه دیگه تو این مرحله سلیقه‌ایه.
بهش یک مقدار فرم اشک میدم به این شکل. حالا این قسمت پایین دستش رو به این شکل یک کوچولو خم میکنم. ببینید با انگشتم اینجا رو فشار میدم بخوابه، این یه خورده برجسته بشه. یا میتونید با استفاده از یه ابزار چاقویی اینجا یه مقدار عمیق تر کنید. حالا دوباره با استفاده از همون ابزار روی دستش هم 2 تا خط میندازم. برای گوشش 2 گرم خمیر نیاز داریم که گردش کردم و بهش فرم اشک میدم. این اشکی که برای گوشش درست میکنید خیلی کشیده نباشه، یه اشک توپل و کوتاه باشه. حالا مسطحش میکنم، با یه کاتر پایینش رو صاف میکنم و دوباره مثلث رو کوتاه میکنم و توپل. حالا با استفاده از یه ابزار به این شکل میذارم اینجا، یه دور اینوری میرم یه دور اینوری. میخوام توی گوشش رو در واقع بعد کنم. مهمه که ابزارتون این شکلی بالاش فرم گوش رو داشته باشه، تیز باشه یعنی. برای دومش 28 گرم خمیر نیاز داریم که ورز میدم و 2 طرفش رو تیز میکنم. بعد از اینکه گرد کردم این شکلی اول یک مقدار فرم لوله‌ای بهش میدم، بعد یه طرفش رو تیز میکنم و اون یکی طرفش رو. خیلی لاغرش نکنید و بعد حالا هر فرمی که دوست داشتید میتونید به این شکل بهش بدید. یه تیکه خمیر کرمی یا سفید بستگی داره که صورتش رو چه رنگی درست کردید با وردنه باز کنید. حالا شروع کنید یه طرفش رو به صورت 7-8 ببرید. این 7-8 هایی که میبرید خیلی هم نیازی نیست مرتب باشه، یعنی یکیش بلند یکیش کوتاه. حالا قسمت جلوی دومش رو انتخاب کنید و این رو به این شکل دورش بپیچید. اضافهش رو با کاتر کات کنید. بچه‌ها من یه کوچولو از سطح روی اینو کات کردم برای اینکه قسمت سرش قشنگ و مرتب روی بدنش سوار بشه. حالا این رو با استفاده از یه دونه سیخ چوبی وارد ماکتمون میکنیم. یه کوچولو از این رو کات میکنم برای اینکه از سرش نزنه بیرون. حالا صورتش رو هر فرمی که میخوام وارد این بشه سوراخ میکنم. میخوام یه مقدار سرش کج باشه. برای پاهاش از چسب استفاده میکنم. سرش رو هم حتما چسب بزنید بچه ها. به این شکل قسمت داخلی پاهاش رو چسب بزنید و بچسبونید.
عین همون روباهه، دقیقاً مراحلش مثل همون، اون تا سایز کوچیکترش رو دوباره درست کردم برای اینکه مثلا بچه‌شه. حالا من دقیقاً وزناشو بهتون میگم که اگر شما خواستید درست کنید بتونید عین همین درست کنید. برای بدنش 10 گرم خمیره که وقتی به این فرم فرم اشک در آوردم دیگه ایستاده نمیذارم. به همین شکلی که خوابیده هست که خورده این قسمت بالا رو مسطح میکنم، اما این قسمت پشتش قشنگ میذارم توپل بمونه. برای سرش از 16 گرم خمیر استفاده کردم. الگوی این قسمت نارنجیش رو براتون میذارم. گوشاش هم که از بس کوچولو بود اصلا وزنی نداشت، به این شکل باید نصبش کنیم. حالا قبل از اینکه بخوام اینو نصب کنم دستاشو میچسبونم. دستاش هر کدوم 1 گرمه که به این شکل کنار بدنش قرار میدم و پاهاش که هر کدوم 2 گرمه اونم به این شکل کنار بدنش قرار میدم و دونه دونه به این شکل میچسبونم. برای دومش هم از 11 گرم خمیر استفاده کردم که مراحلش دوباره عین همونه، به این شکل این پشت میچسبونم که دور بدنش رو بگیره. حالا اینا رو فعلا میذارم کنار، الان بهش نیازی ندارم. میخوام یه کنده درست کنم که برای این نیاز داریم به یه تیکه خمیر بیضی 80 گرمه. حالا شما اگر میخواید این کنده‌ای که درست میکنید سبک باشه میتونید از ماکت استفاده کنید، از یونولید. خب خیلی هم بهتر میشه، برای کیک‌های خامه‌ای هم راحت میتونید استفاده کنید. الان من 80 گرم خمیر برداشتم و این شکلی بهش فرم بیضی دادم. اصلا مهم نیست رنگش چیه، مهم نیست خط و اینا روش داشته باشه، حباب داشته باشه، هیچ چیز مهم نیست، برای اینکه در نهایت با یه لایه خمیر قهوه‌ای کاور میشه. من الان خمیر صورتی داشتم، اضافه بود، بهش نیازی نداشتم، برای همین میخوام برای این کار ازش استفاده کنم. حالا به خمیر قهوه‌ای نیاز داریم. با بردن بازش میکنم، روش طرح چوب میندازم و دور اون میپیچم. بعد از اینکه به این شکل خمیرم رو باز کردم یه دور اندازه میزنم که دور تا دورش رو ببینم کاور میکنه. بله کاور میکنه، کاملا اندازش اوکیه. و حالا شروع میکنم روش طرح میندازم. با استفاده از یه ابزار چاقویی به این شکل طرح چوب میندازم روش. خب حالا این رو برمیگردونم، این بیضی که درست کرده بودم روش قرار میدم. میخوام ببینم که چقدر میخوام از بالا پایینش خمیر اضافه باشه. اگر دوست دارید که دقیقا هم اندازش باشه که از اینجا کات میکنید، ولی من میخوام یه کوچولو این شکلی زده باشه بیرون. پس یه خورده اندازه مثلا 1 سانت فضای خالی میذارم. حالا قبل از اینکه اینو بخوام دور این بپیچم چیکار میکنم؟ یه خمیر یه کوچولو روشن‌تر برمیدارم و دوباره با بردنه بازش میکنم. حالا با استفاده از یک کاتر دایره
یه دونه دایره از توش در میارم. حالا با پشت کاترم یه سری از این خطای چوب روش ایجاد میکنم. بعد با استفاده از ابزار چاقویی به این شکل توش دایره میکشم. دو تا عین این درست میکنم، یکی رو جلوی کار و یکی رو پشتش میچسبونم. حالا پشت اینا رو چسب میزنم و میچسبونم. حالا این لبه ها رو بعضی جاهاش رو با کاتر کات کنید که انگار شکسته. حالا میتونید دیگه با رنگ پودری قهوه‌ای بهش سایه بزنید یا هر تغییری که میخواید توش ایجاد کنید و یا حتی میتونید به این شکل دوباره با استفاده از همون خمیر قهوه‌ای که دارید یه مقدار شاخه و این چیزا بهش اضافه کنید. چه شکلی این کار رو میکنیم؟ ببینید یه تیکه خمیر برمیدارم، بهش فرم یه اشکی کشیده میدم و یه کوچولو این شکلی مسطحش میکنم و روش خط میندازم. بعد که این کار کردم به این شکل از اطرافش زده باشه بیرون. منطقه کات کنید که این شکلی کج نشین. میتونید مثلا 3-4 تا درست کنید، 2 تا این ور یه دونه اون ور بچسبونید، یا حتی میتونید یه کنده کوچولو برای این گوشش درست کنید به این شکل که یه تیکه از همین خمیر بردارید، گرد کنید و مسطحش کنید. بعد از اینکه مسطحش کردید اینو دیگه باید به این شکل شارپش کنید. دوباره همون کارا رو روش انجام میدم. یه تیکه خمیر قهوه‌ای رو مستطیل باز میکنم. چک میکنم که اندازه دورش باشه، یه خورده دیگه باید نازک شه و دوباره روش طرح میندازم. حالا برش میگردونم و دوباره این رو به این شکل اینجا قرار میدم. یه طرفش رو که کامل صاف میکنم چون از دو طرف نباید زده باشه بیرون. یه طرفش قراره به اون تنه بچسبه. بعد از اینجایی که هست حساب میکنم مثلا اینجا خوبه براش. خورده بازم جا داره نازک بشه. و دوباره یه سری شکستگی ها ایجاد میکنم روشو میچسبونم.
به این شکل این گوشهش میچسبونیم. میتونید با یه سیخ چوبی یا یه خلال داخلش فرو کنید. برای گل و برگ روی سرشون یه تیکه خمیر سبز بردارید، گرد کنید و بهش فرم یه اشک خیلی کشیده بدید. بعد مسطحش کنید. با استفاده از یه ابزار چاقویی روش خط میندازیم. میتونید خط نندازید ولی خب وقتی بندازید خیلی خوشگل تر میشه و طبیعی تر. به این شکل. برای تزیینات هم میتونید از همین برگا درست کنید ولی دیگه نیازی نیست انقدر کشیده باشه، کوتاه‌تر هم اوکیه. برای گلش من از مالد استفاده میکنم. فرقی نداره چه مالدی باشه، هرچی میتونید استفاده کنید و رنگ گلتون میتونه هر رنگی که بخواید باشه. فقط برای اون روباه بزرگه از یه گل بزرگتر، برای کوچیکه هم از یه گل کوچیکتر استفاده کنید که سایزاش بخونه با عروسکتون. برای کوچیکه از این یکی گل استفاده میکنم. برای چسبوندنش به این شکل اینجای سرش میچسبونم. بچه‌ها بعد از اینکه کارمون تموم شد، عروسکامون رو روی کار اصلیمون، حالا یا کیک باشه یا ماکت، انتقالش میدیم. بهتره که بذارید یکم سفت بشه، خشک بشه تا بتونید راحت‌تر جداش بکنید. اگر سوالی داشتید حتما توی کامنت ازم بپرسید. تا آموزش‌های بعدی، خدافظ.